هر کسی تو زندگی ممکنه یه خاطره دارک، ترسناک یا غمگینی داشته باشه که نتونه این خاطره رو به کسی تعریف کنه. مثل دیدن صحنه یه قتل یا حتی دیدن رفتارهای عجیب از خانواده‌اش. من اینجا داستانهای شما رو تعریف میکنم و به تصویر میکشم. راستی میدونستی یوتیوب ویدیوهای چنل‌های جدید رو فقط به 10-15 نفر نشون میده؟ و اگه اون تعداد از ویدیو خوششون بیاد و ریاکشن بزنن به تعداد نفرات بیشتری نشون میده. پس ممنونت میشم اگه ویدیو رو تا آخر ببینی و لایک و کامنت بذاری. 20 سال پیش من و پدر مادرم و زن اول بابام با هم زندگی میکردیم. عاطفه زن اول بابام بود. چون بچه دار نمیشد بابام مامان منو گرفت. رابطه عاطفه و مامانم بد نبود، ولی بابام و عاطفه رابطه خوبی با هم نداشتن. 20 سال پیش ساعت 2 شب بود. خوابم نمیبرد. یکم این پهلو اون پهلو کردم تا خوابم ببره. دستشوییم گرفت. پا شدم برم سمت دستشویی. در اتاق باز کردم. شنیدم از پذیرایی صدای جر و بحث میاد. آروم از لای در نگاه کردم. بازم بابام و عاطفه دعواشون شده بود. بعد از چند دقیقه بگو مگو بابا عاطفه رو هل داد. پاش گیر کرد به پایه میز و با پشت سر خورد زمین. بوم. صدای سرش بود. وای، عاطفه تکون نمیخوره. بابام میگفت آتی پاشو، آتی غلط کردم، آتی تو رو خدا پاشو. هول کرده بودیم بر اون رو نگاه میکرد. چشاش از حدقه زده بود بیرون. مثل دیوونه ها رفتار میکرد. گریه میکرد، میخندید. رفت تو آشپزخونه یه لیوان آب آورد ریخت رو صورت عاطفه. بهش چند تا چک زد. فهمید عاطفه مرده. رفت نشست روی مبل و زل زد به عاطفه. من قفل کرده بودم. پامو نمیتونستم تکون بدم. زبونم بند اومده بود. میخواستم برم اتاق مامانم بیدارش کنم ولی پشیمون شدم. برگشتم تو اتاق، نشستم روی تخت. بعد 5-6 دقیقه شنیدم از حیاط داره صدا میاد. از پنجره نگاه کردم. دیدم بابام داره جنازه عاطفه رو میکشه سمت گوشه باغچه توی حیاط. رفت تو زیر زمین و یه بیل برداشت شروع کرد کندن. اون شب طولانی ترین شب زندگیم بود. صبح که بیدار شدم یه نامه روی یخچال بود. من برای همیشه دارم میرم. دوستتون دارم. عاطفه.